روی میشه لطفاً بیای اینو اوکی. بزنی؟ مرسی. خب میزنی؟ آره زدی؟ زدم آره. داشتم الان چیزی می ساختم که همیشه توی کوره های نیوا هست، چون که شما خیلی دوستش دارید. یکی از چیزایی که از روز اول نیوا بوده تا الان و آیتمیه که نیوا خیلی واسه اون شناخته میشه. بیایم با هم به روز اولش ببینیم چجوری ساخته شد و اصلا از کجا به کجا رسید. اوایل کارم این سه چیز می ساختم، بردم گذاشتم کوره، آوردم و بعد دیدم که ای بابا اصلا هیچ رو نمیتونم باشون کنار بیام و اصلا امضای من نداره. به نتیجه که باید طراحی کارم خودم انجام بدم. این شد یک عالمه طراحی کردم و از بین اونا به 6 تا طرح که نمیدونم میافته تو ببین یا نه رسیدم. از بین اینا که انتخاب شد و رفت فرستادم. اولین گلی که باش کار کردم گل رس بود، ولی که این گل رفت کنار. حالا چرا؟ به خاطر اینکه یک از دلایلش این بود که نتیجه رنگ لابی که به من میداد این گل اون چیزی نبود که من می‌خواستم و واقعا باش اوکی نبوده. بعدش به گل تراکوتا کار کردم که اون هم گذاشته شد کنار، یکی این که حالا اونم اون رنگ لابی که من می‌خواستم به من نمیداد. در نتیجه اومدم با گل سرامیک این کار ساختم. یه تغییراتی هم توی ساختارش ایجاد کردم و این در نهایت شد این همون رنگ لابی که می‌خواستم، همون وزنی که دلم می‌خواست، ولی که اینم بی‌چالش نبود، یه سری چالش‌ها باهاش همراه بود که حالا اگه که دوست داشتید برام کامنت بذارین، توی ویدیو بعدی درش توضیح میدیم.